خفنه. برو دیگه. برو کی گفت ترمز کنی؟ برو دیگه. برو. هندلینگ ندارم. هندلینگ ترمز نکنی برو. ترمز کن. من عاشق ماشینای انگلیسی ام، مثل رویز رویز، مثل پراید، مثل پیکان. ولی خب تا حالا ماشینی به اسم آستون مارتین تو زندگیم ندیدم و سوار نشدم. و امروز خبری که امید که نزدیک به 30 سال سابقه خرید و فروش ماشین داره و یکی از خفن‌ترین نمایشگاه اروپا هم داره، منو قانع کنه که آستون مارتین بگیرم. دقیقاً. و واسه این کار امروز مهران من سریع‌ترین شاسی بلند دنیا رو واسه آوردم، استون مارتین DBX 707 و همینطور گرونترین ماشین کروکی استون مارتین DBS 770 آلتیمیت. من بهت بگم، من اطلاعاتم راجع به لامبورگینی 20 از 10، فراری که تو خونمه، ولی آستون مارتین صفرم. ببین خب ایمیج آستون مارتین اصلا به طور کل همیشه وصل بوده به جیمز بوند، یعنی به فیلم‌های جیمز بوند. تو فیلم‌های جیمز بوند یعنی از بوده تا بوده تو فیلم‌های جیمز بوند همیشه جیمز بوند سوار استون مارتین بوده. DB5 DB7 DB9 تبلیغ می‌کرده امید. به خدا تبلیغ ولی خب دیگه جزء ایمیج جیمز بوند از بوده تا بوده. و استون مارتین کنار رولز رویس و بنتلی جزء برندهای خفن انگلیس دیگه. من عاشق رولز رویسم، من عاشق بنتلی ام، ولی آستون مارتین نه سوار شدم نه دیدم هیچی و اطلاعاتم صفره. شاید دیدی ولی ایگنور کردیش. آفرین، ایگنور کردم چون خیلی هم کم هستن، اصلا زیاد ازشون نیست. ببین ما امروز قراره با سریع‌ترین شاسی بلند دنیا استون مارتین DBX 707 بریم تو اتوبان. ولی صدش چقدره؟ 2.5. 2.5 یا بگو 2.5. 2.5 نمیگم بهت ول کن. چرا؟ چیزی همیشه بگو 2.30. چرا؟ بچه‌ها تو کامنت ها می‌نویسن. بچه‌ها تو کامنت ها می‌نویسن بعد بخونیم. اوکی من میخونم. ولی قبل اینکه بریم سراغ این ماشین بذار اول بریم سراغ این ماشین. من دوست داشتم خفن‌ترین استون مارتین که الان تو بازار بیام واسط بذارم اینجا که نگاهی بکنی. خب استون مارتین ماشینای خیلی گرون هم داره مثل استون مارتین والکوری، ولی مثلا تو ماشینای عادی، یعنی عادی مثلا ماشین 400 500 هزار یورویی وایسا الان این ماشینی که 400 500 هزار این عادیه. نه ولی مثلا جزء ماشینای میلیونی حساب نمیشه که مثلا بگی 2 میلیون 3 میلیون. این جزء خفن ترین مدل‌های استون مارتینه. استون مارتین DBS ورژن معمولیش همیشه 725 اسب بخار داشته و این التیمیت ادیشن یعنی دیگه آخرین مدلشه و لیمیتده. 199 تا بیشتر از این تولید نشدن و این مدل 770 اسب بخار داره. ببین یه چیز بهت بگم، من این ماشین رو دو جا دیدم. یه جا زیر پای جیمز باند، بعد ما همیشه به جیمز میگفتیم جیمز اسپیکر، این رفت آمریکا و این ماشین شد اونجا بهش گفتن باند، دیگه اسمش افتاد. یه مدل بچه هم محلی ما بود. دو آریا کیوکسه. اوکی اونم DBS داره؟ نمیدونم ولی این رنگی همین جوریه. سخت نداره، همین. سلیقش بد نیست. استون مارتین کوله. میدونی استون مارتین یکم واسه اوناست که مثلا یه فرقی میخوان داشته باشن. فراری، لامبورگینی میگن نه مثلا واسه ما خیلی شو آف و اینا. تو محل ما ماشین بالای 20000 تا سوارشی فرق داره با وقتی. به اولین چیزی که ما بهش دقت میکنیم جلوی ماشینه. میبینی این جلو همش کاربن فایبره و اصلا نگاه کن دیزاین کاپوت ماشین رو نگاه کن. تو رو خدا نگاه کن همش کاربن فایبره. و الان یه کاری که میکنیم که خیلی خفنه، کاپوت ماشین رو باز میکنیم و باز کردن کاپوت ماشین یه قلق داره. این زیر یه تناب آبیه، اون برم یه تناب سفیده. تناب سفید؟ آره ما باید دوتا رو بکشیم همونجا. من این برو میکشم تو اون برو بکش. باشه همونجاست دقیقاً. آره همینجا. شوخی میکنی؟ یعنی همینجا نیست چون که اونجا. نه شوخی میکنی. داره مسخره‌ام میکنه. من امیدو میشناسم. تناب سفید من اینجاست. حالا بکشش. 1 2 کشیدی؟ بکش. آجی خیلی سفته. بچه‌ها خیلی سفته. من کشیدم اصلا صدایی نیومد. سفت‌تر بکش. مطمئنی؟ آره. انگشتم داره قطع میشه. بیا. این اصلا باید سیم بوکسور بعد بهش بس امید. حالا چه زاویه‌ای داری از اینجا؟ باحاله. آره همونجوری باش. آقا کاری نداشت. چجوری کشیدی؟ کشیدم دیگه. چجوری میکشی دیگه؟ میکشی دیگه. من زور در اون حد نزدم. انگشتم درد اومد به خدا. اوکی. فکر کنم ولی اون برش دوباره قفل شد. جدی؟ درو ببند. نگاه کن این بر بلند شده، اون برش دوباره قفل شده. بعد یه مدتی واسه ایمنی خودش دوباره خودش رو قفل میکنه. من اینجا الان نگه می‌دارم خب که قفل نکنه. بیا. حالا نگاه کن کاپوت ماشین برعکس باز میشه. اینو من نمیدونستم. همینش خیلی خفنه. واقعا نمیدونستم. نگاه کن. از همینجا میبینی کاپوت ماشین کاربن فایبر کامه و دید رو تایر ماشین داره که خیلی خفنه. میشه پنچرگیری کرد راحت. و اینجا نگاه کن 12 سیلندر 5.2 لیتر حجم موتور توین توربو، یعنی رو ماشین 12 سیلندر دوباره 2 تا توربو هم نصب کردن. 2 تا توربو همیشه خوب نیست چون که صدای اگزوز ماشین رو خفه میکنه. به خاطر همین بیا ماشین رو یه استارت بزن که صدای اگزوز رو بشنوی. اوکی بچه‌ها همین اول کار بیا استارت بزن. امید فروشنده خوبیه. من گفتم من هیچ اطلاعی ندارم، دوست ندارم این ماشینو. مستقیم میره سراغ اصل مطلب.
قزق عالیه. حالا بگو 2 تا توربو صدای حجم اگزوزو میگیره. نه بهت بگم ببین عالیه. دوباره بگو. ولی توربو تو نمیزن حرفا بزن. حرف تو بزن. توربو صدا رو خفن. خوبه. صداش خیلی خفنه خب، یعنی واقعا صداش عجیبه. واسه یه ماشین انقدر کلاسیک و سنگین مثل استن مارتین صداش یعنی واقعا از فراری و لامبورگینی هم بیشتره. نه لامبورگینی بیشتره. به نظر من لامبورگینی بیشتر و خشن‌تره. بهت میگم این ماشین صداش من تست کردم صداشونو. این ماشین بیشتره. آره یعنی از لامبورگینی خشن‌تره. لامبورگینی یکم صداش بیشتر باس داره. ولی این جیغ میزنه ماشین. ولی ببین یه چیز بگم در کل الان اگه توربو روی این ماشین نبود صداش بیشتر هم میشد. توربو یه کوچولو خفه میکنه. قبول داری؟ چرا بوگاتی توربو نیست؟ 4 تا توربو رو بوگاتی نداره دیگه. شیرون نداره. چرا شیرون 4 تا توربو داره؟ نمیشه زایمون. نه بوگاتی جدیدا اون جدیدتره. توربیان 4 تا موتور برقی داره. خب همون دیگه. چرا اون نداره توربو؟ خب چون که دیگه سیستم رو عوض کردن نه واسه صدا. آفرین چون سیستم از دیگه حالا بگم بشه. ایزادش خیلی خوبه. ببین امید بذار اول اصلا من داخل ماشین بشینم. بچه‌ها خیلی سریع. ببین امید اولین چیزی که من دارم میبینم فرق داره با ماشینای دیگه اینه که تنظیم صندلیش اینجاست. سمت از راسته. بوده تا بوده همیشه اونجا بوده. جدی؟ آره. خب من تا حالا ننشستم. من الان واقعا اولین باره که تو آستون مارتین نشستم. دیزاین کیلومتر جلوش بیشتر شبیه کوروده. یه جوریه مثلا بیشتر آمریکایی میزنه تا انگلیسی. من واقعا فکر می‌کردم آستون مارتین آمریکاییه. واقعا خوب اومدی امروز. خوب که اومدی به آستون مارتین بفروشم. بعد درش یه ذره به سمت بالا باز میشه. آره باحاله. این خیلی باحاله به نظر من. درو که ببندیم خیلی خفنه. درو معمولی داره. درو معمولی ببخشید حواسم نبود. لازم وایسا. جیکل. بچه‌ها خودتون دیگه کامنت بدید. بچه‌ها داخل ماشین که میشینی امید نگاه کن استارتش وسطه. امید بذار یه بار استارت اولین استارت. آره بد نیست. خیلی خفنه. اوکی. نظرم یه چیزی که جالبه نگاه کن کاپوتشو که میبندی سافت کلوز داره کاپوت ماشین. جدی؟ نگاه کن الان میبندمش. در ماشین من هم سافت کلوز نداره. خب امید الان بسته شد. خب تقریبا بعد این واسه آره بیا بریم عقب ماشین. امید رینگشو ندیدی؟ رینگش اورجیناله؟ آره بابا خیلی خوشگله. مهران اینا رو کی پاشیده؟ خودت بودی پشت ماشین کیف می‌کردی؟ آره از یه جا ارضا شدم. این چیه اینجا مهران؟ امید صندوق عقبش بذار من باز کنم. این اولین باره دوربینو فکر کنم دست زدم. ای بابا این چرا صندوق عقب نداره بچه‌ها؟ خیلی بده. کنسل امید. کنسله؟ آره بابا کنسل واقعا. اینجاست دیگه تقریبا. کلیدش میخواد از ایناست پاتو. نه حالا نکن. مهران به نظر من دیگه این ماشینا دیگه کافی کلید دیدی دست زدی اوکی. بهش عالیه. خیلی خوب بود خوشت اومد. میدونم بریم سراغ SUV استون مارتین. سریع‌ترین SUV دنیا. مهران من خودم با فراری 12 سیلندرم فراری پروسانگ و SUV با این ماشین مسابقه گذاشتم. جدی؟ خب آره ویدیوش هم هست تو یوتیوب که من با فراری 12 سیلندرم باختم به این ماشین. این چند سیلنده؟ 8 سیلندر بی توربو. این 8 سیلنده ولی از فراری 12 سیلندر تو سریع‌تره. دقیقاً. دلیلش اینه خب تکنیک ماشین فرق میکنه. این دوپینگ کرده دیگه. نه دیگه این 8 سیلندر ولی 2 تا توربو داره و اون 2 تا توربو باعث میشن که ماشین موقعی که شتاب میگیره سریعتر سرعت بگیره. ببین 2.5 ثانیه بچه‌ها خیلی واسه ماشین شاسی بلند. سریع‌ترین ماشین دنیا 1.9 ثانیه 0 تا 100 شه. این 2.5 خیلیه واسه شاسی بلند. خب امید جان تو من گفتی آستون مارتین همیشه تنظیم صندلیش اونجا بوده نه؟ آره این قبلا نیست. ماشین‌های دو درش این دیگه آره این شاسی دیگه بلندا دیگه یکم فرق کرده و نگاه کن چون که اون وسط دیگه اصلا جا نداره. میدونی چی میگفتم؟ بده پریوس تویوتا پریوس هست. بچه تویوتا پریوس هم اینجوریه. آره ولی ببین مخصوص منه. نگاه کن به جای اینکه بگه چه خفن مثلا همش کاربن فایبر و ایناست این وسط میگه یاد تویوتا پریوس افتاد. من ندید پریدم چیکار داری؟ میخوای عقبش بشینی ببینید چقدر جا داره؟ لیتس گو بریم. من عاشق جای عقبم. که ببین سقف ماشین پانورامیک همش چرم جیره. پانورامیک چیه؟ آره دیگه سقف پانام آره خب دقیقاً سقف باز من میگم. نگاه کن دستگیرا رو ببین چرمی ان اینا هم حتی این جیره. مخمله جیره. آره جیره خواستم مخمل نه جیر. ببین امید از عقب دو تا آدم بزرگ خیلی خوب جا میشن خیلی دیزاینش باحاله. شاسی بلندم هست که عقبش زیاد جا نداره. به نظر من اوکی. به نظر من نمیشه گفت شاسی بلند مثل تسلای مدل وای خودمه. شاسی بلند نیست. یه چیزی بین اسپورت و شاسی بلند درسته؟ نه حتما خواست بگه تسلا داره. حالا خواستیم یه چوسی بیایم بزن تو سرمون. میشینه تو آستون مارتین میگه مثل تسلا مدل وای خودمه. آسه مبارکت باشه تسلا نه اصلا عالی بهترین ماشینه. شانس آوردی لامبورگینی نداره وگرنه از اول ویدیو تا الان گفتی لامبورگینی. شبیه لامبو. آره مثل لامبو خودت جا کلیدشم در میاد. کاور گوشیتم لامبورگینی بود ساعت لامبورگینی. اولین شاسی بلندی که دارم میبینم صندوق عقبش صافه. بچا اینجا رو ببینید. رویز به این جای چترش هم جیره. یعنی واقعا اومدن چتر بزنن تو ماشین بعد چرا تو صندوق عقب؟ نمیفهمم. آخه یه سواله برای من چرا تو صندوق عقب؟
به اگزوزاش ببین چقدر باحاله. آو راست میگی، من الان دارم اینجا میبینم، ببین اینجا چقدر باحاله. آره عقب ماشین دیفوزور ماشین اگزوزاش چپ و راست اصلا انگار یه ویترینه. آخه سلام علیکم. خوب هستید امید جان؟ آقا بریم برای اولین رانندگیمون. امید، من اول از همه صندلی باید راحت. بچه‌ها یه چیزیش که جالبه، نگاه کن اینو میتونی راحت جابجا کنی. مثلا وقتی که کافه داری میدی عقب، کافه نداری آفرین، کافه نداری میدی جلو، بعد گوشیتو میتونی راحت بذاری اینجا. به نظرت دیزاین اینجاش خیلی خفن نیست؟ چرا؟ به نظر من خیلی مدرن و خفنه. واسه اول صداش هم میذاری تست کنم. صدا نداره. صداش الان قفله. بندازیش تو اتوبان صداش میاد. ببین دنداش مثل لامبورگینی دیگه، اینجوری عوض می‌کنی درسته؟ چرا نمی رو دنده یک؟ ببین رو درایوینگ. آقا. واو دنداش اینجوری. خوشگله برسونیمت. گم شید مزاحم نشید. نشست با اینکه ناز کرد بازم نشست. ناز نکن. ماشین شاسی بلنده. یکی داره از اون عکس میگیره. بگم داخل ماشین کم بذار بیا تو ماشین. بچه دزدیدن. داره عکس میگیره. های Dankeschön. Ja, kein Problem. Warte kurz. کلیدو میخوای کلیدش کو میخوام کلیدو بش. Hier für dich. Gehst du? Kommst du morgen zu ihm? Kann ich bitte ein Foto mit ihm machen? Ja klar, aber warte kurz. Morgen kommst du zu ihm, er wird dir schenken. Ehrlich? نه. بچه‌ها دارم کار میدم دستم، میگم فردا می اینجا ماشین بهت میده. Musst du deine Kamera sauber machen? Mach nochmal, deine Kamera war dreckig. Nicht mit Hand, mit T-Shirt. Alte Handy. Nein, mit T-Shirt. بابا کارو بذار درست انجام بده. Ich bin auch darauf. Ich habe mehr Follower, aber er hat mehr Geld. بچه پسر انقدر خوشحال شد دوید. خیلی خوشحال. بچه ما الان سوار سریع‌ترین شاسی بلند دنیا هستیم. تسلا مدل X یه مدت سریع‌ترین شاسی بلند بود. امیر ماه دیگه وقت داری ویدیو بگیریم به فارسی کانتنت ماشین؟ امید جان تا الان کسی با آستون مارتینی که مال تو باشه با 200 رفته تو دیوار؟ تو دیوار اصلا نه یکی تو که اتوبان رفته. هیچ برای از دست دادن نداشته باشه. اینجوری برای حرف خب امید جان یه سوال دارم. سریع‌ترین تسلا که مدل X رو زد گفت تسلا. بچه‌ها لطفاً تو هر ویدیومون از الان به بعد هر وقت مهران گفت تسلا شما هیتش کنین تو کامنت ها که دیگه این نگه تسلا. خودت هم داشتی ها لوت می‌کنم. همون مدل X هم داشتی. 0 تا 100 اون چقدر بود؟ مدل X اونم میگن 2.5 ولی 2.5 نبود. اوکی ولی این 2.5 واقعیه. آره. ببین سواریش خیلی خوبه. یه ذره خشکه. قشنگ اون اسپورت بودن رو بهت دست میده. واقعا یه ذره خشکه. ببین ماشین انگلیسیه. خب من باید این ماشین رو با بنتلی و رویز رویز مقایسه کنم دیگه. رویز رویز نرم بودنش 6 برابر بیشتر از اصلا رولز رویس فرق میکنه. اصلا ایده ماشین فرق میکنه. رو هم رفته این ماشین خیلی اسپورتیه. یعنی اصلا نمیخواد مثلا مقاومت با رولز رویس بکنه. این اصلا ایده ماشین یه چیز دیگه است. این ماشین مخصوص اینه تو اتوبان 300 تا بری بعد محسن لارستانی گوش بدی. خب برو 300 رفتم ولی محسن لارستانی گوش ندادم. یه نیشگاز میخوام بدم. بچه‌ها سریع ترین ماشین شاسی بلند دنیا. سرعت ما 90. واه. قشنگ داره ماشین. آره. نظر خیلی خفنه. مهران من یادمه با کدوم ماشین بود؟ با پورش بود درسته؟ 298 که رفتی. آره پورش. نظرت به 300 چیه؟ ببین اینقدر این ماشین بالاست و من بهش اعتماد دارم که 300 رو واقعا تصور می‌کنم بریم امروز. نظرت چیه؟ ببین اگه شلوغ بود اتوبان نه، چون بار اول من تو زندگیم سوار این ماشینی میشم. اگه اوکی بود چی؟ اگه اوکی بود بریم. چرا که نه؟ بچه امید میگه ما 300 بریم ولی امید این وضعیت اتوبانه. فکر کنم 300 نشرم. مربوط به اتوبان نیست، مربوط به راننده است به نظرم. آره مثلا برم اینا رو لی کنم. لودر تو سوار نشدم. خب ببین امید جان اتوبان یه ذره خلوت شد. اوه وای این سفیده نباشه بزنه. آره الان رفت. همین الان گازو بگی برو دیگه برو گاز بده. گاز 180 200 داری میری. برو همینطوری برو 220 برو ترمز نکنی ها. برو ترمز کن. 250 داشتم میرفتم با 130 اومد جلومون. واقعا عقده‌ای یارو که این کارو کرد. ببین ترمزش خیلی خوبه. من اصلا نترسیدم. نترسیدی صحنه‌شو گرفته هر سه تا اون داد زدی. من کی داد زدم؟ ببین 250 که میرفتیم واقعا حس لامبو اوروس بهم دست میداد. خیلی سواری ماشین خوبه، خیلی امنیتش بالاست و ماشین راحتیه. یه ذره خشکه، اسپورت بودن با اینکه شاسی بلند اسپورت بودن رو داری و خیلی باحاله. حالا بریم 0 تا 100 هم. ببین اون موقعی که ما مسابقه گذاشته بودیم با این ماشینا، من با فراریم اوروس رو بردمش ولی به این باختم. ترانسپورت اصلا نمیره اونور. جلوش خالیه. نگاه کنین بچه‌ها جلوش خالیه. راه نمیده. مرتی که بیچون. من یه سری از بچه‌ها پرسیدم تو این موقع هم اصلا به
به فارسی چی میگه موقعی که مثلا راننده اون یکی ماشین خیلی بی‌ادب و اینا؟ آدم مثلا اگه یه روزی رفتم ایران باید چی بگم؟ حالا تو کامنت ها واسم بنویسین یه روزی اگه تو ایران رانندگی کردم مثلا حالا اون یکی راننده بی‌ادبی کرد، کامنت‌ها پر فوش خار مادر میشه. اشکال نداره دیگه، هر چی حرفت بده واسم بنویسین که من یاد بگیریم. ولی بحثی پایین شهر یا بالا شهر داره. دو تاش، مثلا بالا شهری‌ها چه شکلی فوش میدن، پایین شهری‌ها چه شکلی فوش میدن. و مثلا یه پایین شهری بخواد به یه بالا شهری فوش بده یا بالا شهری بخواد به یه پایین شهری. بالا شهر یا پایین شهری؟ مرتیکه گاوو ببین، انگار از طویله اومده. حالا پایین شهر رو بگم. آقا بریم برای تست 0 تا 100 این ماشین. اوی جان راستمون ماشین نمیاد، چپمون ماشین که نمیاد. اوکی 1 2 3 دنده 2 80 90 100 3 تمام. برو همینطوری برو دیگه، ترمز نگیر، برو 200 هم رسیدیم. برو کی گفت ترمز کنی؟ برو دیگه، برو هندلینگ ندارم، هندلینگ. برو 147 بسته دیگه. خب مهران جان میخری یا نمیخری؟ قیمتش گفتی چقدر بود؟ 185 حالا بذار یه دور بزنم. حالا ما دو تا نمایشگاه دیگه باید بریم. دیدی بازاری تهران گوه میخوری. تا قبل ویدیو که اصلا میگفت من نه استون مارتین رو میشناسم نه دوست دارم. آره. حالا بعد ویدیو صدای اگزوز اون یکی ماشین رو که شنیدی، این ماشینم که سوار شدی، شتابش هم که حس کردی، کیفیت ماشین رو که میبینی، حالا این ماشین واسه تو اومده مثلا تو یه رده با مثلا لامبورگینی اوروس و اینا؟ ببین با 180 تا اوروس خوب گیرت نمیاد. اصلا گیرت نمیاد. با 180 تا پورش پانامرا، چه میدونم پورشه کاین گیرت میاد. مثلا پورشه کاین توربو اس یا استون مارتین دی بی اکس. ببین به نظر من استون مارتین دی بی اکس 100% چون از پورش به نظرم خفن تره. سوال اینه که مثلا جی 63 AMG یا آستون مارتین کاملا فرق میکنن این دو تا ماشین. ببین جی 63 بیشتر واسه اینه که مثلا سوار تانک باشه، بودجهش مثل همه، ولی مثلا جی 63 بیشتر مثلا ماشینی که جست داره، سوار تانک شدی، خب اصلا اسمش جیه. خب استون مارتین دی بی اکس ماشین واسه سرعت رفتن و اینا. خب مثلا بگی من واقعا سریع ترین اس یو وی دنیا زیر پامه. ولی خب این محدوده، چون یهو دیگه سال دیگه یه شرکتی دیگه اومد یه سریع‌تر زد مثل تسلا. خب ببین ولی حقیقتش میدونین چیه؟ من خودم شخصا باشم، من فکر میکنم مثلا من پورشه کاین توربو اس رو به این ماشین ترجیح بدم. کیفیت پورشه یه چیز دیگه است. ولی پورشه کاین توربو اس ارزون تره. چقدر در میاد؟ 180 در میاد با. آره یکم ارزون تر به در میاد. یک پورشه کاین توربو اس خیلی خفن فول آپشن، مثلا یک سال کار کرده باشه، مثلا تو مایه 7 8000 کیلومتر رو مایه 150 60 هزار تا می‌خرید. یعنی 20 30 هزار تا از این ماشین ارزون تر. اوکی 180 هزار تا باهات این ماشین. مثلا اگه نیم میلیون داشته باشم قرار باشه 180 تا ماشین بخرم، به نظر من کنسل استون مارتین. چرا؟ چون به اینم فکر می‌کنم استون مارتین فکر نکنم به همین آسونی فروش بره. نظر تو چیه؟ کنسل یا می‌خری؟ من فکر می‌کنم این ماشین خیلی سریعه، پرفورمنسش خیلی قویه، اسم خودشو داره، کلاس خودشو داره، کلاسیک انگلیسیه. من خودم شخصا واسه زیر پام ماشینای دیگر رو ترجیح میدم، ولی اوکی ماشین به نظرم واسه اونی که استون مارتین بازه. نه من صفر. جی یا استون مارتین. ببین من اتوبان زیاد میرم، جی تو اتوبان اذیتت می‌کنه. اوروس یا استون مارتین؟ اوروس. ببین اوروس 1000، استون مارتین 1. پورش کاین یا استون مارتین؟ کاین چون ارزان‌تر هم هست و پورشه هم بد نیست. بی ام و X6 با خفن ترین موتور یا استون مارتین؟ استون مارتین 100%. بی ام کجا، استون مارتین کجا؟ خب بچه‌ها نظرتون رو بگین تو کامنت ها که شما با این پول میرین استون مارتین دی بی اکس می‌خرین یا یه شاسی بلند دیگه. نظرتون در رابطه با این ماشین بنویسین، در رابطه با ماشینای دیگه چه ماشینایی شما دوست دارید ما واسهتون تست بکنیم. و قلب سفید و آبی هم یادتون نره. البته قلب آبی نذارید، بیشتر سفید بذارید. دوستتون دارم. دلشون نشکنین سفید ویدیو دیگه. خدافظ. وای یاد بعد وقتی ها. میشه پیاده نشیم تو این ماشین.